از طرف مقام آقای خامنه‌ای. ما قبلش رفتیم جای آقای خامنه‌ای، از آقای خامنه‌ای گفتن که ما ببریم کربلا. آقای خامنه‌ای هم گفتن میبریم تونل. ما یک صبری تو دلمون داشتیم قبل از اینکه پدرم خواست شهید بشه خبر بدن. من اون صبر رو نمیدونستم تا وقتی که رفتم کربلا اون تل زینبیه رو دیدم و دیدم زینب چقدر سر داشته پیش ما بوده. خوب بوده. حالا ما یک قسمت از فیلم بابا نگاه کردیم، دیدیم که هنوز بابام ندیدیم چجوری شهید شده، ولی حضرت زینب سر برادرشو جلوی خودش از سر جدا کردن. عجب صبری داشته حضرت زینب.